امروز اومدم یه میکاپ خیلی خوشگل که همتون تونست ازم میپرسین و بهتون یاد بدم. با من همراه باشین. بچه‌ها اول از یه آبرسان خیلی خوب استفاده می‌کنیم. اینو من دومین باره میگیرم، یعنی عالیه. یه آبرسان خیلی قویه و خیلی خوبیه، واقعا خیلی محشره. هر جا دیدین بگید، داروخونه ها اکثرا هستش. اینو میزنیم به صورتمون، منتظر میمونیم 10 دقیقه بمونه، بعد میریم سراغ کرم. تایم میگیریم. حالا نوبت چیه؟ ضد آفتاب. ضد آفتاب لیپورکس. من چندمین بار میگیرم، همیشه هم از این میزنم، خیلی خوبه. من اکثرا روزمرگی تو میکاپ روزمرگی ضد آفتاب میزنم، چون هم کاورش خوبه، هم به پوستم آسیب نمیزنه. هی میپرسید اصلا پوست چقدر خوبه و اینا، به خاطر همینا. ضد آفتاب خیلی خوبه. بعدی که زدم اینجا با یه پد اینجوری، چون با دست نمیتونستم بزنم، تو بعضی هم اعتقاد دارن که باید حالا این ضد آفتاب رو با دست زد و اینا، ولی خب من به اعتقاد به این ندارم، با پد میزنم. میتونم و پودر فیکس بزنم. خب تمام. حالا میریم سراغ مورد علاقه من که کانسیلره. چون الان دارم میرم مهمونی و ماندگاری لورالم خیلی خوبه، یعنی 24 ساعت است و کاورش خیلی خوبه. اینو از استانبول گرفتم، واقعا عالیه. تقریبا یه سال استفاده میکنم، فعلا تمام نشده، ان شاءالله میگیرم دوباره، خیلی خوبه. و اینم برای استفاده روزمره، بعضی موقع اصلا ضد آفتاب نمیزنم، فقط اینو میزنم. اینم کاورش خیلی خوبه، یه سفید خیلی ملایم خوبی داره. خلاصه که الان میریم مهمونی اینو میخوام بزنم. اینم خیلی خوبی داره، اینجوری کم رنگ، چون کاورش خیلی زیاده دوست دارم کم رنگ. خب اینو میزنیم این قسمت، این قسمت، این قسمت و این قسمت. البته که اینجا من چونه هم همیشه میزنم چون خیلی قشنگ میشه. بعد اینجوری این قسمت هم درست میکنیم. چون دارم میرم مهمونی، دارم این سبک میکاپ رو بهتون یاد میدم. من روزمرگی فقط کانسیلر و بعضی موقع فقط ضد آفتابمو میزنم. خب بس دیگه دوباره میریم. البته پد کانسیلرم نمیدونم کجاه، از اون کوچیکه که مجبور دیگه با این فیل کنیم. میریم. خیلی دوست دارم این کانسیلرمو، خیلی دوست دارم. من یه مدت تارتم استفاده میکردم، ولی خب این هم قیمتش خیلی مناسبه، هم خیلی خوبه کاورش. نگاه کنید عالیه. لازم نزدیک منم نشون میدم، فیل کنم قشنگ اینجوری فیل میکنیم، فیل اینجای دماغم رو میزنم و دماغم رو کانتور درست میکنم. خب فیل. حالا میریم رو پیشونیمون، اینو فیل میکنیم، فیل رو دماغمون